سلام بچه کانال عزیز یوتیوب ما، اندرلی الفت هستم. امروز اومدیم آموزش تعمیر آرمیچر. شما وقتی از در مغازه آرمیچر میخری، همچی آرمیچرهایی هستش من درش باز کردم. شما وقتی میخری باید یه چند مدت میبینی و کار نمیکنه. مشکل از چیه؟ چندین مشکل برش وجود. الان من نکنید رفتم آرمیچر خریدم از در مغازه. 4 تا سیم داره اینجا. 4 تا سیم مسیک، 2 تا یه وره، 2 تا یه ور دیگه که مثبت و منفی دارن اینا. 2 تا سیم جلو، این سیم و این سیم با از هم جدا باشند، یعنی به این صورت باید از هم جدا باشند. یکی از مشکل تعمیر این با از هم به صورت جداگونه باشند. و این 2 تا سیم که می‌بینید، این 2 تا سیم باید پیش هم باشن، یعنی با هم دیگه اتصال داشته باشه، با هم بخور. خب حالا ما این کار کردیم. حالا ما میایم در میاریم داخلی همچین چیزی که سالهای قبل حجیم‌تر بود. هر سال بره اینا کوچیک‌تر میشه. اینا که دورشونه کماتو دارن. و این سیمایی که هست، سیمای مسی که اتصال برق میرسونه که اینجا همون جایی که این 2 تا سیم مسی به هم میخورن و اتصال برقرار میکنن. شما برای اول که بتراشیش خوب جا بیفته ببینی اتصال میگیری یا نه، اینطوری اول یکم اینطوری میکنی تا اندازه پین اینجا. بعدش حالا مشکلات دیگه داره. بعضی موقع این سیما در اومده با لعه میکنی، یا کلا با اینو عوض کنیم، یا مشکل از پینه. حالا ما میزنیم دوره جا. حالا شما میای اینجا میزنیم داخل این نکنی، الان نمیره، باید اقل فشار بیاریم. خب حالا ما در اینو بسیم، ایناش نبستیم تست کنیم ببینیم کار میکنه که امیدوارم کار کنه، یا مشکل یه جای دیگهش. بله کار میکنه. اینا یک باتری کتابی 9 ولتیه که شما این آرمیچر که 3 ولتی هم یا 6 ولتی هم. حالا من یه برق رو در حالت چند ثانیه دادم. وقتی اگه مثلا زیاد بدم برای آرمیچر 3 ولتی، آرمیچر واقعا میسوزه، سیم پیچیاش همش میسوزه. این از تعمیر آرمیچر. مرسی از شما، با همین 3 قلم وسیله براتون تعمیر رو روال کردم. مرسی از شما. در آینده ویدیوهای دیگه ساخت پنکر، تعمیر اساسی آرمیچر دیسی، آرمیچر گونده، آرمیچر متوسط و همه چیزهای دیگه در آینده و تعمیرات برد به شما آموزش خواهد شد. مرسی از شما. لطفا کانال ما رو دنبال کنید، حمایت کنید، با انرژی بدید. مرسی از شما و مرسی از قدردانی شما.